سلام، امیدوارم که خوب باشید. من آرام همینجا کوکتل تیوی و امروز بعد از مدت ها با یک اخبار رپی دیگه در خدمت شما هستیم. آخرین اخبار رپی سال 2021 که سالی به شدت جنجالی بود، هرچند شاید تعداد آلبوم ها و اینا اونقدر نبود که البته به حد کافی بود، ولی پر جنجال و دیس و دیسپک و این حرفا. خلاصه قبل از اینکه بریم اخبار رپی رو شروع کنیم، میریم یک اجرا ببینیم از کیا رپ عزیز که به صورت انحصاری برای این قسمت برای ما تهیه کرده. با همونو میبینیم و اینم اشاره کنم که لینکاش تو دیسکریپشن هست، لینک رسمی خود کیارپ از اینستاگرام و همچنین فردا این آهنگ از اینستاگرام منتشر میشه. حال کردید میتونید برید اونجا هی گوش کنید و حمایت کنید و از این داستانا. بریم که با هم ویدیو رو داشته باشیم. کیارپ بذار بگم برات چه روزایی داشت رب برامون، بذار بگم برات خط خطی کل دفترامون، بذار بگم برات کل شلو قلبم آروم قبل غروب غم فراوون بعد طلوع رفتنامون شهر سکوت در تکاپو، بذار بگم برات یادم 10 سال پیش بود نداشتم حتی ریش قوب کف روده این رب بازی با بستون هرچی نداشت ولی بود چرد و ریش توب میبینی آسل پارکاش و پول مواد تو شکم عامل کار مشالا نمیذاره جای پاد پا شاخه پای تخت و میکنه پار بانداش و داشت حالا بزا بیایم قطر همونجا که یه اومد کیارا پد در مخاطب و بیمارن ادم که هموشی و میخوان جایی تا منم دست به کار شدم دیستی سنتقاد کلی کار دارم جدی تنزه هر روزم و پاش دادم بز رو کاش تا خر که برداشت بارم میشن پانچا برد با فیدو کردم رفیق تو را چند تا رسمن که شیر شدن فکر رو بدتم بریز دو را حرفا بند دست بکیم کلن انگار اصلا این فیلم کوتاست چند جا بد رفه این بلند چشمو بستم که خیلی بودا بد وا کردم که دیر شده بگذریم دستم زیر سنگه واسه فرهنگی که درده چرا شطرنجی چهرم این ایپ هاپ خستم دیر کرده میگن وطن این این شعرام نه سلیقه گرچه بیرم بدتر از اینی رخ جوون و مغزم پیره مرده چیا داشت رب برامون بذار بگم برات خط خطی کل دفترامون بذار بگم برات کل شلو قلبم آروم قبل غروب غم فراخون بعد طلوع رفتن اون شهر سکوت در تک و پو بذار بگم برات چه روزایی داشت رب برامون بذار بگم برات خط خطی کل دفترامون بذار بگم برات کل شلو قلبم آروم قبل غروب غم فراخون بعد طلوع رفتن اون شهر سکوت در تک و پو بذار بگم برات با هم دیدیم اجرای کیا رپ و یه ذره این اخبار رپی مدلش فرق داره. میخوایم با هم یکم صحبت کنیم، نظر بدیم راجع به آلبوم ها و به هر حال ترک هایی که قرار بیاد و خبرهایی که داریم. همونطور که میدونید یک سری آلبوم این مدت معرفی شدن و به نظر میاد قرار بغل هم بغل هم پشت هم منتشر بشن. یک آلبومی که ما داریم خیلی وقت تقریبا معرفی شده، آلبوم آدرنالین 2 از پرشین رپ که خب وول یکش اون زمانها از فاز رپ اومد، احتمالا خیلیتون شنیده باشید، یکی از وریوس آرتیستای خوب رپ فارسی بود. دومیش هم داریم و قراره به زودی منتشر بشه. یه سری خبرها رو تا الان ازش دادن، خود سینا به استوری گذاشت و گفت بعضی از آرتیستایی که هستن بیشتر از یه ترک توی این آلبوم دارن و تا الان پایا، علی اوج و همچنین زخمی و پیشرو اگه اشتباه نکنم معرفی شدن. فکر کنم آرتیست اولی که معرفی شد پیشرو بود و خب رابطه نزدیکی با سیناب داره و 100% توی آلبومه که خود سیناب پرودوسرشو میکنه و تهیه کننده اون آلبوم هست حضور خواهد داشت. اما یه سری شاید حرف و بحثا باشه چه فیتایی توش هست و این داستانها که خیلی مشخص نیست، اما یک فکری که من میکنم، یک احتمالی که هست، به نظر میاد ما فیت حسین و پیشرو رو توی این آلبوم داشته باشیم و همچنین به نظر میاد این آلبوم به زودی منتشر بشه، حتی آخر این ماه شاید یا حتی ماه دیگه، ولی فکر میکنم تو همین چند وقت اخیر هست. حالا چرا فیت رضا پیشرو و حسین با هم میگیم؟ هم طبق اون صحبتایی که تو کلاب هاوس با هم داشتن، همین که منیجر جدید حسین اومد یه سری استوری گذاشت صحبت کرد و گفتش که فیت خواهیم داشت، ولی اونایی که فیتش خیلی نزدیک و امکان این که به وقوع بپیونده سهراب ام جی و پیشرو خواهند
بود و همچنین حالا صحبتایی رو راجع به تتلو هم کرد که رابطهشون مثل این که خوب شده، قراره با هم فیت داشته باشن. حالا به اون میپردازیم، اما تو آلبوم پس به نظر میاد ما این فیتو خواهیم داشت و همچنین به خاطر رابطه نزدیکی که خب سینا با اشخاصی مثل صادق داره، به نظر میاد صادق هم تو این آلبوم باشه و حتی شایه که خب شایه تو اکثر وریوس آرتیستا بوده و به نظر میاد تو این آلبوم هم باشه و یه آلبوم بلند خوبو خواهیم داشت و همچنین فکر کنم چند تا استعدادم قاعدتا باید باشن کنار این رپرها و ما اونها رو تو این آلبوم ببینیم. خب بحث حسین شد، حسین همونطور که گفتیم منیجرش استوری گذاشت، یک سری صحبت‌ها رو کرد و دوباره نوید از این دادن که آلبوم یاد به زودی منتشر میشه، چند تا سینگل ترک دارن و همچنین توضیح راجع به این داد که خب رابطه با تتلو یکم بهتر شده و 100% نیست اما امکانش هست که فیتی باشه. به نظر میاد حسین قرار پرکار شه و یکی از آرزوهایی که خیلی از مخاطبای رپ فارسی دارن و مدت هاست منتظر آلبوم یادیم. بعد ببینیم بالاخره این بدقولیه و این حالا مشکلاتی که واسهشون پیش میاد تموم میشه یا نه. اما از این آلبوم هم که بگذاریم، آلبوم بعدی که داریم آلبوم زوزنقه است، مهراتیدن، آلبوم بلند زوزنقه که به نظر میاد آهنگای سبک دریل هم توش خواهد بود که جذاب میکنه کارو و یک آلبوم بلنده. یه استوری خود مهراتیدن گذاشته بود، متاسفانه من یادم رفته ولی اون تو خیلی غیر مستقیم نوشته بود چند تا ترک، اگه اشتباه نکنم بیشتر از 13 تا ترکه و حتی احتمال داره 17 تا ترک باشه. و خب آلبوم مهراد 100% ممکنه فیتی با سامان ویلسون توش باشه، ام جی توش باشه، سیجل توش باشه، کنیس توش باشه، حتی زخمی باشه و بعد ببینیم دیگه چه کارهایی میتونه بکنه، حتی احتمال اینکه شایع هم یه ترک باش داشته باشه میره. از این آلبوم هم که بگذریم میرسیم به آلبوم شایع. هیچ نظری راجع به آلبوم شایع ندارم، توی یکی از لایواش گفت و این آلبوم هم قراره به زودی منتشر بشه که به نظر میاد همه این آلبوم ها توی سال 2022 یا حداقل توی این یک ماهی که یک ماه کمتر میشه گفت، فکر کنم یه هفته ای که داریم تا سال جدید منتشر بشن، اما اکثرا میرن توی سال 2022 که نوید یک سال خفن هیپ هاپ. بحث آلبوم هاست، آلبوم جی جی هم داریم، آلبوم آمادئوس که اونم توی سال جاری منتشر خواهد شد. تا الان چند تا سینگل ترک ازش اومده که موفق بودن، سینگل ترک خیلی هیت و موفق بالانس رو داشتن و همچنین بنگ بنگ و سایکو و به نظر میاد آلبوم قراره آلبوم باحالی بشه که توی سال آینده میاد. بجز این آلبوم ما آلبوم پارسالیپ هم خواهیم داشت که فکر میکنم آلبوم پارسالیپ تا کریسمس منتشر بشه. خبراشو توی لایو توییچش داده بود و چند تا از ترکاشو منتشر کرده بود، خبر خاصی از فیتی خودش نداده بود و هیچ ایده‌ای من ندارم آیا فیتی هست یا نه، اما شاید نسیم باز توی آلبومش باشه چون رابطه خوبی رو این چند وقته با هم داشتن. پس آلبوم پارسالیپ هم داریم که هیچ اسمی ازش فعلا نیومده و هیچ تاریخی هم نداده، اما فکر میکنم تا کریسمس این آلبوم منتشر بشه. بریم سراغ بکس پایدار. بکس پایدار هم قراره به شدت پرکار بشن طبق گفتهایی که خودشون داشتن تو کلاب هاست، قراره یک همکاری بزرگ داشته باشن که تمام اعضای پایدار اون تو هستن و همچنین آلبوم هایی به نظر من قراره باشه چون عرفان معمولا دوست داره آلبوم بده، خب کارش خوبه تو این داستان و به نظر میاد چون خودش گفته بود خیلی پرکاریم یک آلبوم تو امسال داشته باشه. جیدال هم یک آلبوم ای پی داره به اسم قاصدک تنها به همراهی پویان اردلان، یعنی ای پی مشترک جیدال و پویان اردلان با آهنگسازی دارا که دو تا ترک هست، یه ترک قاصدک و یک ترک تنها که اونم قراره منتشر بشه. تهم هم که صحبت از این کرده بود که مثل اینکه یه حالت فیلم کوتاه قراره داشته باشه و توی یک ساعت با زیرزمین که اجرایی داشت و اولین مصاحبه تکیشه چون قبلا با پایدار اینا مصاحبه داشتن، قراره بیاد و بکس پایدار هم امسال پرکار خواهند بود. خب میریم سراغ آلبوم بعدی، آلبومی که همه دربارش میدونیم خیلی ترند شده و یه آلبومی از پوریا پوتکه که توش همکاری زیاد هست و حواشی و اخبار اینا راجبش زیاده. خب پوریا پوتک تقریبا هر سال آلبوم میداد، الان از یک سال گذشته هوادارش یکم عصبی ان ولی خب یک سری توضیحات و خود پوریا پوتک داده بود که با هم مرور میکنیم. اول اصلا پوریا پوتک اومد صحبت کرد که یه ترک دیگه قراره به آلبوم اضافه بشه و یک فیتی هست، یک همکاری هست که اونو خشار اسعار به هر حال موفق شده که کارشو ببره جلو و انجام بده. خب صحبتایی که زیاد بود مخاطبا خیلی حرفا میزدن، فکرا میکردن، دو تا آرتیست بود که خیلی بولد بودن که میگفتن هستن اون فیته میتونه باشه، یعنی سهراب ام جی و رضا پیشرو بودن که خب من فکر میکنم احتمال اینکه رضا پیشرو باشه بیشتره و حدس من اینه که اون فیت رضا پیشرو و توی آلبوم خواهد بود. پوریا پوتک گفت 14 تا ترک قراره بشه، اما من فکر میکنم همون 13 تا ترک میمونه، احتمالاً یه ترک حذف بشه. چرا؟ چون 13 همونطور که میدونیم عددیه که عدد پوریا پوتک دیگه، خیلی دوستش داره
داره و فکر نمی کنم آلبومشو بیاد 14 ترکه بکنه و همون 13 ترک میمونه. یه صحبت دیگه که کرده بود پوریا پوتک راجع به این بود که آلبوم طول کشیده و گفت موزیک ویدیو داره و ادیتور ویدیو خارجی هست. من این ادیتور چون خارجی فارسی بلد نیست نمیتونه راحت سینک بکنه موزیکو با موزیک ویدیو و من فکر میکنم در رابطه با این حرفی که زد این آلبوم میتونه یک آلبومی باشه که موزیک ویدیو آلبوم باشه، یعنی هر 13 تا ترک این آلبوم موزیک ویدیو خواهند شد. چرا این حرفو میذارم؟ چون اگه یکی دو تا ترک بود ادیتش هر چقدر سخت بود انقدر طول نمیکشید برای این شخص و فکر میکنم چون تعداد بالا هست این اتفاق افتاده و حدس میزنم که اولین آلبوم موزیک ویدیویی رو خواهیم داشت تو رپ فارسی که از پوریا پوتک حالا و کچی بیتس خواهد بود. و یک حرف دیگه که میمونه، یک نظر دیگه که میمونه استوری بود که خشار اسار گذاشت، اون تو ما میدیدیم 12 ترک رو تقریبا میکس و مستر کرده بود و تموم شده بود و این ترک آخریه که جدیدن به آلبوم اضافه شده به نظر میاد مونده و شاید هم اون یکی ترکه نمیدونم یه ترک فکر میکنم نمیدونم نظرم حذف کردن اما بعدن شاید اونو بشنویم. صحبت از فیتای این آلبوم هم زیاده، همکاری برخلاف همیشه پوریا پوتک زیاد داشته تو این آلبوم. فیتایی که تو آلبوم هست من دقیق نمیدونم، خود پوریا پوتک هم صحبت نمیکنه راجبش، اما حدسایی که میشه زد خب کسایی که به خود پوریا نزدیکن و به کچی نزدیکن میتونن باشن تو این آلبوم. خب خلسه‌ای که هست جیدال میتونه باشه، سینا مافی میتونه باشه، شاید بهزاد لیتو باشه، اصلا معلوم نیست، گرچه که سبکشون با هم نمیخوره اما پوریا گفت یه کوچولو سبکش تو این آلبوم متفاوته. برای همین حالا بهتره نظری ندیم که زیاد خیلی اشتباه نشه، خودم خیلی مشتاقم ببینم چه اشخاصی تو این آلبوم هستن. اما میمونه تاریخ پخش این آلبوم. پوریا پوتک گفت آخر این ماه که دسامبر باشیم میاد، اما من فکر میکنم نمیاد و میفته برای ماه بعد. چند تا دلیل داره، اولا رسیدیم به تعطیلات کریسمس تقریبا و خب اون شخصی که داره ادیت میزنه و ادیتور خارجی هست 100% میره تعطیلات و بجز اون ما همیشه دیدیم که پوریا پوتک چیکار میکنه، میاد و آلبومش رو برای پیش فروش میذاره تقریبا یکی دو هفته قبل و شروع میکنه دمو پخش کردن. همیشه این کارو میکرده و الان منطقی نیست تو این 6 7 روزی که باقی مونده این ماه تموم بشه پویا پوتک بتونه این کارو انجام بده. برای همین فکر میکنم میفته آلبومش تو زودترین تاریخی که میتونیم داشته باشیم اواسط ماه بعد باشه، شاید هم آخر اون ماه. برای همین فکر میکنم تو این ماه نداریمش. آلبوم پوتک هم میره برای 2022. اما خود پوریا پوتک یه استوری گذاشت صحبت کرد، گفت آقا، یعنی توی ویدیوش گفت و بعدا هم استوری شدیم بر اون بر که یک آلبوم دیگه هم امسال خواهد داشت که حالا باید ببینیم چجوری میتونه باشه و به چه شکل خواهد بود. اینم توضیحات و حدسا درباره آلبوم هایی که خواهیم داشت، مخصوصا آلبوم پوریا پوتک. خلاصه این بود حدسا از آلبوم ها، مخصوصا آلبوم پوتک. خیلی دوست دارم آلبوم پخشم بیان و ببینیم که حدسامون چجوریا بود، آقا کدوم آلبومه داره میاد و میره. تا تو صحبت پوریا پوتک هستیم، به نظر میاد ما تو سال جدید فیت پوریا پوتک و امیر تتلو رو هم خواهیم داشت. از کجا این حرفو میزنم؟ حرفو از اینجا میزنم که یهو دیدیم امیر تتلو توی کامیونیتی یوتیوبش اومد و راجع به این صحبت کرد که آقا این پوتک کیه، شمارهشو به من بدید تا من باهاش حرف بزنم و بچه خوبیو از این داستانها که به نظر من میتونه این جرقه یک همکاری باشه و شاید به زودی ما این همکاری رو ببینیم. خب خلاصه این بود از نظرهام و به هر حال خبرهایی که بود. دوست دارم ببینم چقدرشون میتونه درست باشه و مطمئنم که این امسال آلبوم‌های خوبی داریم. اما از این بحثا میگذریم، میریم سراغ آهنگایی که منتشر شدن توی 10 روز گذشته. خب این اخبار یه کوچولو متفاوته، مثل همیشه سید بندی نداریم و اینجوری که هر کدومو از آهنگا رو بذاریم توی یه جای خاصی، به حالا به خاطر این مدتی که نبودیم و یه حالت یه جورایی مثلا ویژه برنامه است و بیشتر می‌خوایم با هم صحبت کنیم که حالا صحبت‌ها رو کردیم، میریم با هم آهنگایی که تو این 10 15 روز گذشته بودن رو ببینیم. گرچه که آهنگا هم خیلی کم بودن، یه کوچولو رپ فارسی خابیده و این خبرم جا داره بگم که کرونا زیاد شده، خیلی کنسرت داشتیم این چند وقته، مخصوصا کچی بیتو به ازاد لیتو و زد بازی که کلی کنسرت گذاشتن، بعدشون هم وانتونز خیلی کنسرت ها زیاد بود و این برانور کنسرت داشتن. متاسفانه کچی بیت مبتلا به کرونا شد تو این تورایی که داشت و الان توی قرنطینه خونگیه. واسش آرزوی سلامتی میکنیم، امیدواریم هرچی قوی تر دوباره برگرده و به نظر میاد یه سری از کنسرت ها هم کنسل بشه این چند وقته، مخصوصا توی کشورهای مثل آلمان و حالا شاید انگلیس، چون همونطور که داریم میبینیم فوتبالاشون هم داره کنسل میشه. البته که یه پیج زد بازی هم اعلام کرده بود اینو که ممکنه اون کنسرت
آلمان کنسل بشم و بلیتا همونه که فروش رفته دوباره بعد از اینکه این داستان ها تموم بشه قابل استفاده هستن و میتونن شرکت کنن. حالا بعد ببینیم چه جوری میره. سال بعدم میدونم کنسرت زیاد داشتیم تو عید و اینا، امیدواریم که این کرونا رو یه جوری کنترل کنن که این کنسرت ها رو بشه رفت و بتونیم برنامه های باحالی داشته. خلاصه بگذاریم، اولین آهنگی که داریم آهنگ حس معمولی از علی اردوان به ازاد لیتو و سپر خلصه با آهنگسازی حسن بابا. میگذره بی تو خوبم و شدم یکی که داره رد میره، این شهر دیگه با من غریبه، رفتاراشون فاز بد میده. موزیک و موزیک ویدیو کامینو کیمه اگه درست تلفظ کنم از تهم سوری و سیزو داشتیم، که اگه اینا هم درست تلفظ کنم و فکر کنم اون کامینو کیمه اسم ژاپنیه، شاید معنیش میشه خونه خدا. البته من یه سرچ ریز کردم، نمیدونم حالا درست بود اون سرچ که کردم یا نه، اما به نظر میاد این باشه. نکته جالب این آهنگ اینه که سوری، فکر میکنم سوری باشه چون اسمش سوریاست، وقتی پیجشو چک کردم خواننده افغان هست و این جالبه که همکاری رپ فارسی رو داریم با خواننده های افغان، امیدواریم بیشتر بشه چون رپرهای افغان خوب هم زیاد داریم. آهنگسازی این کار هم با اشکان کاوان بود. تو هنوز گیر گناهی، ما حتی شیطون رو درس میدیم. درک پرواز رو داشتیم از امیر تتلو. من که مال پرواز نبودم، خود چرا بالا موا کردی. درک شبی ما رو داشتیم از سیمسون، جیدال و سین. کی دیده شبی ما، بگو من توی این راست، کی دیده قد من داست، چپم پر حرف من راست، اگه شک داری تو رو من واس، من پی کشو الماس، باز کارم زیاد خواست در حال پختن پاستم. ترک تو نباشی از رادو چی. دورن این تکیلا تو دانسر پیچ زود یکی بلانتن. آن پلاکو داشتیم از تی جی. را به راستم لا به لانتم، میکشم تو واسه کام خبس، نه نمیاریم مدراکم بکشید بیام. ترک نگو چرا رو داشتیم از علی تی به همراهی ماهانا. عزیزم نمیشه قیمت گذاش، خنده هات گرونه عزیزم، چون دیوونتم شعرام مال تو، که هر کی حالش مثل منه بخونه عزیزم، معنی که خودت میدونی. ترک داره میره رو داشتیم از هومان به همراهی سیجل با آهنگسازی آرمان میلادی و آرش بیتز. ترک اصولی رو داشتیم از کیارب و مجهول. تیم مدینه تیم بلندیم، نه این تیم که میگی تیم تا تحت پوله ای به تیم، چیزی علالت باشا جا غیر تیر میبینیم و میگی به نام ترسو و فلاتون هم مثل لیمان تخزون اسپایسی فلان فست که پسی کلن بیت میاد جلو مجهول اصولی اگه که رو شدافه. شهر دور از آریا مومد. رابطه از راه دور یا همون لانگ دیستنس ریلیشنشیپ تعریف متفاوتی داره. خیلی ها بودن، رفتن، رسیدن، اما بعد سالها نتونستن بمونن. قسمت جدید خوره‌بازی رو داشتیم از اسمین. این برنامه که توی یوتیوب داره اونو انجام میده اینجوریه که میاد آهنگ‌های معروف و حالا آهنگایی که خودش دوست داره رو ریمیک میکنه و به سبک خودش میخونه. تو این قسمت هم احچاقی رو اجرا کرد. کمره نگا بوچی یه چیزش نیاتیش، زدیم دیویس میلاتیش، مثل بیریچی ماهیت میدیم میپیچیم، بازی آجی جیتی چیلاتیش، نکو چونه میه بالا مثل بیتیسی چخی. درک جدیدی رو خواهیم داشت از سرطان به همراهی یانگ سادن به اسم چی میگن اینا، که قراره به زودی منتشر بشه. یکی بگه چی میگه اینا، یکی بگه چی میگه اینا، چی میگه اینا، خب این بود از اخبار پین. 7-8 روز گذشته یه مدت طولانی نبودیم، شاید بگی چرا، یه سری دلایلی داشت که بهتر راجبش صحبت نکنیم، اما تو همکاری ها به مشکل خوردیم. خب یه سری تیممون متفاوت شده و با تیم جدید و حالا کارهای جدید سعی میکنیم که این دفعه درستر باحالتر ادامه بدیم. ترکی اگه میبینید نیست، مال قبل از این تاریخ هست و سعی میکنیم یکم مدل اخبار رپی ها عوض بشه و راجع به خیلی داستان ها صحبت کنیم. حالا خبرهایی رو که خود آرتیست ها به همون میدن اجازه پخش بشه راجبش صحبت میکنیم، اگرم نه حدسامون رو راجع به آلبوم ها میزنیم و با هم میریم جلو که ببینیم چه خبره و این داستان ها. خلاصه این بود از این. میخوام یه آهنگ هم این تب واسه تون معرفی کنم، یه آهنگ قدیمی و خفن که اگه شما نکنم مال
2010 هست و این چند وقت خودم خیلی گوشش میدم و اونم آلبوم دوباره پرواز از پایدار اون زمان که عرفان، خشایار و افرا بودن. امسال برم آره افون تو تهران دوباره بکن هرچی امتحان کاره بیا حس کن کاره اون وقت ساله من همه فکرامو کردم وطن همه فکرم هردم پهه ایسکای بدی لندن بدم 500 دیگه تهران. دوباره پرواز ما هم شنیدیم، امیدوارم حالا اونایی که هوادار قدیمی بوده باشن یه سری خاطره واسه شون زنده شده باشه، دوباره برن یه آهنگو گوش کنن. به کسایی هم که جدید هستین و نشنیدین یه آهنگو حتما برید و از دستش ندید، صحبتهای باحالی توش میشد، آهنگ باحالی بود زمان خودش. خلاصه این بود از اخبار رپی این هفته، امیدوارم که لذت برده باشید. صحبتی انتقادی پیشنهادی دارید حتما توی کامنت ها بنویسید که کلی هم انرژی میده معمولا اون عشقایی که به ما میدید و باعث میشه که بتونیم با قدرت به راه ادامه بدیم. سابسکرایب هم یادتون نره، داریم میرسیم به 20K و برو بریم واسه 20K. تا ویدیو بعدی، سی یو سون. کفش و زیر تیشتا رو میچپونم با شستا جین مایو آتنلغهی برای گرما کیش در چمدون رو میبندم.